اون را میشه یکی از پر افتخارترین بازیگران سینما دونست. هنرپیشه‌ای که رکورددار بیشترین نامزدی جوایز اسکار و گلدن گلوبه. مریل استریپ توانایی عجیبی در بازیگری داره که میتونه شخصیت‌های پیچیده و چند لایه رو به راحتی به تصویر بکشه. از کریمر علیه کریمر تا بانوی آهنین، مریل استریپ همیشه مرزهای بازیگری رو جابجا کرده. اما چرا داستین هافمن به اون سیلی زد؟ چه اتفاقی افتاد که جایزه اسکارش رو در دستشویی جا گذاشت و اون چجوری تونست نزدیک به 200 جایزه بین‌المللی رو به دست بیاره؟ سلام رفقا، آرش هستم و امروز قراره وارد زندگی مریل استریپ بشیم، بازیگری که اینقدر فیلم خوب و درخشان زیاد داره که انتخاب بین اون همه فیلم برای من تبدیل شده بود به یک معضل. خانم ها، آقایان، این شما و این هم مریل استریپ. مری لوئیز استریپ در سال 1949 در شهر سامیت در نیوجرسی به دنیا اومد. پدرش هری استریپ مدیر اجرایی شرکت داروسازی بود و مادرش مری یک هنرمند رشته تجسمی بود، ولی مجبور شد خودش رو وقف کارهای خونه و مراقبت از خانواده بکنه. اسم مری لوئیز در واقع ترکیبی از مری اسم مادر بزرگ پدریش و لوئیز اسم مادر بزرگ پدریش بود. اما از بچگی خانواده‌اش اون رو مریل که ترکیبی از مری و لوئیز بود صدا می‌زدن. مریل فقط 6 سال داشت که در یک تئاتر مدرسه‌ای به نام مریم مقدس بازی کرد و تو این تئاتر بود که متوجه تأثیر بازیگر بر مخاطب شد و از اونجا به بعد دیگه به بازیگری علاقه‌مند شد. مریل تو دوران نوجوانی با موسیقی کلاسیک آشنا شد و وقتی 12 ساله بود پدر و مادرش یک معلم آواز استخدام کردند و استریپ نزدیک به 5 سال توسط یک استاد آواز مشهور با نام استلا لیبلینگ آموزش دید. مریل در دوران دبیرستان به کلاس‌های اپرا میرفت و از همون دوران یاد گرفت چطور با صداش احساس رو منتقل کنه، مهارتی که بعدها در بازیگری به کارش اومد. اما سرنوشت طور دیگه‌ای رقم خورد. در دوران دبیرستان مریل عضوی از تیم تشویق کننده های مدرسه‌اش بود. اون بعدها گفته بود که این تجربه باعث شد اون جسارت و اعتماد به نفس کافی برای رفتن روی صحنه تئاتر پیدا کنه. مریل با اینکه استعداد بسیار زیادی در موسیقی و آواز خوندن داشت، اما درس‌های موسیقی براش خسته کننده بود و تصمیم گرفت مدرسه موسیقی رو رها بکنه، بره توی تیم تشویق کننده ها مجلات مد بخونه و یک زندگی جدیدی برای خودش ایجاد بکنه. مریل بعد از فارغ التحصیلی از دبیرستان وارد دانشگاه واسر شد و در رشته درام و زبان انگلیسی شروع به تحصیل کرد. اولین اجراهای مریل استریپ در دانشگاه مورد توجه قرار گرفت و در یکی از این نمایش‌ها رابرت بروستین رئیس دانشکده هنرهای نمایشی دانشگاه ییل اجرای مریل رو می‌بینه و تحت تاثیر قرار می‌گیره و از اون دعوت می‌کنه به گروهش ملحق بشه. رابرت بروستین اون رو برای پذیرش در دانشگاه تئاتر با بورسیه کامل توصیه کرد. در سال 1971 مریل استریپ وارد دانشگاه ییل شد و اونجا بود که خیلی فشرده شروع به بازیگری کرد و انواع و اقسام نقش‌ها و شخصیت‌ها رو اجرا کرد و تو این دانشگاه بود که با این تمرینات فشرده تبدیل شد به یکی از آماده ترین بازیگران نسل خودش. جالب بدونید در یکی از کلاس‌های بازیگری از دانشجوها خواسته شد که مرگ رو به شکل بدنی و احساسی نمایش بدن. بسیاری از دانشجوها اجراهای کلیشه‌ای از مرگ مثل تیراندازی یا دار زدن رو بازی کردند. اما مریل تصمیم گرفت خلاقانه‌تر عمل کنه و اون مرگ روحی و احساسی یک زن در حال سقط جنین رو بازی میکنه که استاد و دانشجوها رو منقلب کرد و این اجرا بعدها به عنوان یکی از نخستین نشانه‌های نبوغ بازیگری مریل استریپ شناخته شد. در مصاحبه‌ای وقتی از اون پرسیده شد چرا بازیگر شد، اون پاسخ میده احتمالاً به این دلیل که دوستانم بهم گفتن که من این کار رو در دانشگاه خیلی خوب انجام دادم. اون زمانی بود که برای اولین بار به صورت جدی در یک نمایش بازی کردم و میدونستم که از اون خوشم میاد، اما واقعا فکر نمی‌کردم که بتونم ازش درآمد داشته باشم. در سال 1975 و بعد از فارغ التحصیلی از دانشگاه ییل، خانم مریل استریپ در نزدیک به 40 تئاتر بازی کرده بود و نقش‌های متفاوتی رو اجرا کرد و برای پیشرفت در کارش به نیویورک رفت و وارد دنیای تئاتر برادوی شد.
این هنرپیشه در سال 1976 در چند تئاتر مثل هنری پنجم، قیاس برای قیاس و باغ آلبالو بازی کرد و در تئاتر قیاس برای قیاس با بازیگری جوان به نام جان کازال آشنا شد. جان کازال بازیگری با استعدادی بود که برای بازی در فیلم‌های پدرخوانده و شکارچی گوزن شناخته میشه. مریل و جان رابطه‌شون رو شروع میکنن و مریل بیشتر وقتش رو در کنار کازال میگذروند. اما این عشق با تراژدی همراه بود. کازال که به سرطان استخوان مبتلا بود بیماریش روز به روز پیشرفت میکرد و خانم مریل استریپ با تمام وجودش از ایشون مراقبت کرد. جان کازال در سال 1978 از دنیا رفت. مرگ اون ضربه بزرگی برای مریل بود. اما خیلی ها معتقد بودن این تجربه عمیق و تلخ عمق تازه‌ای به بازیگری مریل استریپ داد و تأثیر زیادی در رشد احساسی و حرفه‌ای اون گذاشت. استریپ در این باره گفته بود: من اون موضوع رو فراموش نکردم و نمیخوام اون رو فراموش کنم. مهم نیست که چه کاری انجام میدید. درد همیشه در فرو رفتگی ذهن شما وجود داره و بر هر چیزی که بعد از اون اتفاق میفته تأثیر میذاره. فکر میکنم میتونی درد رو جذب کنی و بدون وسواس به اون ادامه بدی. در سال 1977 مریل در اولین فیلم سینمایی خودش با نام جولیا به کارگردانی فرد زینمان بازی کرد که نقش کوتاهی در این فیلم داشت. اون همچنین در همین سال در سریال تلویزیونی مرگبارترین فصل بازی کرد. اما در سال 1978 مریل استریپ در اولین پروژه بسیار مهمش نقش آفرینی کرد. در این سال اون در درام جنگی شکارچی گوزن به کارگردانی مایکل چیمینو نقش لیندا رو بازی می‌کرد و با رابرت دنیرو و جان کازال معشوقش همبازی شد. نکته مهم اینجا بود که مریل استریپ اصلا به خاطر آقای جان کازال بود که توی این فیلم بازی کرد. توی این فیلم حضور پیدا کرد تا بتونه از اون حمایت بکنه و مراقبت بکنه. جالب بدونید که استودیو سازنده فیلم قصد داشت آقای جان کازال رو به خاطر بیماریش کنار بذاره، اما مریل استریپ تهدید کرد که اگر ایشون رو کنار بذارید منم توی این فیلم بازی نمی‌کنم. اما در نهایت آقای جان کازال اونقدر عمر نکرد تا بتونه اولین اکران فیلم رو تماشا کنه. تو فیلم شکارچی گوزن مریل نقش دختری رو بازی میکرد که عشق و امید رو دنبال میکنه. به گفته کارگردان این فیلم مایکل چیمینو، مریل تونست به تصویر خودش بیش از اون چه در فیلمنامه نوشته شده بود جان ببخشه. اما بازی اون چنان پر احساس و عمیق بود که باعث شد برای بازی در این فیلم نامزد جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش مکمل زن بشه. اما این جایزه به مگی اسمیت برای بازی در فیلم سویت کالیفرنیا رسید. One thing about wool, it's really a cinch to fix. Oh, Christ. پس از مرگ غم‌انگیز جان کازال، مریل استریپ در سال 1978 با مجسمه ساز امریکایی دان گامر ازدواج کرد. مریل درباره همسرش گفته بود: دونالد از بهشت برای من فرستاده شده. اون گرانبهاترین هدیه‌ای هستش که زندگی تا به حال به من داده. اونها در کنار هم صاحب 4 فرزند شدند. یک پسر به نام هنری ولف گامر و 3 دختر به نام مری ویلا گامر، گریس جین گامر و لویزا جاکوبسن گامر. دان گامر و مریل استریپ نزدیک به 40 سال با هم دیگه زندگی کردن و این هنرپیشه راز یک ازدواج موفقیت آمیز رو در 3 چیز میدونسته: حسن نیت، کمی انعطاف پذیری و توانایی سکوت کردن. در سال 1979 مریل در فیلم کریمر علیه کریمر به کارگردانی رابرت بنتون بازی کرد و با داستین هافمن همبازی شد. اون در این فیلم نقش جوانا کریمر رو بازی میکنه، زنی که بعد از ترک همسر و فرزندش ناگهان برمیگرده و برای حضانت پسرش وارد نبرد حقوقی میشه. این نقش پیچیده، ترکیبی از آسیب پذیری، سردرگمی و قدرت زنانه بود.
مریل وقتی فیلم کریمر علیه کریمر رو خوند احساس کرد شخصیت جوانا خیلی شروره و دست به تغییراتی در شخصیت و دیالوگ‌های این کاراکتر زد و آقای رابرت بنتون هم با این تغییرات موافق بود. اما آقای داستین هافمن همبازی خانم مریل استریپ با این کار زیاد موافق نبود و همین مسئله باعث ایجاد تنش بین این دو هنرپیشه شد. Do you love your child? Yes, I do. Very much. And yet you chose to leave him. Yes. در اون دوران داستین هافمن و مریل استریپ دوره سختی در زندگی خودشون داشتن. داستین هافمن به تازگی از همسرش ان برن جدا شده بود و مریل هم در غم از دست دادن شریک عاطفیش جان کازال بود و این مسئله باعث شد رابطه این دو بازیگر در فیلم پرتنش باشه. داستین هافمن حتی در یک صحنه سیلی محکمی به مریل زد که باعث شوکه شدن اون شد، اما این هنرپیشه بسیار حرفه‌ای رفتار کرد و صحنه رو ادامه داد. در صحنه دیگه وقتی این دو بازیگر در رستوران در حال صحبت بودن، داستین به صورت بداهه لیوان رو به سمت دیوار پرت میکنه. Don't tell me what I can or cannot do. Don't talk to me that way. I have anticipated Okay, look, this I don't whole want to thing. get into this. Look, you're gonna have to do what you're gonna have to do, and I'm gonna have to do what I'm I'm very sorry about this. Okay, you just do what you have to do. تنش‌ها بین این دو بازیگر به همینجا ختم نشد و آقای داستین هافمن یک بار به شدت از دست خانم مریل استریپ عصبانی میشه، سرش فریاد میزنه و میگه میشه دست از فمینیسم بازی برداری و فقط نقش تو بازی کنی. حتی در صحنه دادگاه هم هافمن دست از سر مریل جوان بر نمی داشت و دائما اسم جان کازال رو در گوش مریل زمزمه می کرد تا احساسات مریل رو تحریک کنه. استریپ بعدها در مصاحبه‌ای گفته بود از چنین روش‌هایی در بازیگری حمایت نمی‌کنه و اعتقاد داره بازی خوب نباید با آزار دادن همبازی به دست بیاد. البته با تمام این تنش‌ها اون احترام ویژه‌ای برای توانایی‌های داستین هافمن قائل بود. با وجود همه این مشکلات و تنش‌ها اما نتیجه کار موفقیت آمیز بود. کریمر علیه کریمر نامزد 9 جایزه اسکار شد و آقای داستین هافمن برنده جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اصلی مرد شد و خانم مریل استریپ تونست برای اولین بار جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش مکمل زن رو به دست بیاره. اما نکته جالب اینجا بود که خانم مریل استریپ اینقدر برای این جایزه هیجان زده بود که مجسمه اسکارش رو توی دستشویی جا گذاشت. And the winner is... Thank you, my dear. Welcome, my dear. Meryl Streep in Kramer vs. Kramer. پس از این موفقیت مریل شهرت و محبوبیت زیادی به دست آورده بود و در سال 1982 در فیلم انتخاب صوفی بازی کرد. در فیلم انتخاب صوفی مریل استریپ نقش صوفی، یک زن لهستانی بازمانده از هولوکاست رو بازی میکنه که در آمریکا زندگی میکنه و گذشته‌ای بسیار تلخ و تاریک داره. مریل برای این نقش لهجه لهستانی با ترکیب آلمانی رو با دقت و وسواس یاد گرفت. اون ماها تمرین کرد تا لحن گفتار و زبان بدن یک بازمانده رو باورپذیر کنه. در ابتدا قرار بود بازیگر دیگه این نقش رو بازی کنه، اما کارگردان این فیلم آلن جی پاکولا پس از تست بازیگری مریل به شدت تحت تاثیر قرار گرفت. اون گفته بود که مریل در همون دیدار اول روح نقش رو با خودش آورده بود. سکانس معروف اعتراف صوفی به انتخابش یکی از تکان دهنده ترین لحظات تاریخ سینماست. I did not have any courage to say yes, but what about the Jews? I mean, the Jewish people, but... مریل برای بازی در نقش صوفی تونست دومین جایزه اسکار خودش رو به دست بیاره، اما این بار در رشته بهترین بازیگر نقش اول زن. And the winner is marvelous Meryl Streep. Nehmen Sie meine Kleine! Nehmen Sie meine Kleine! Nehmen Sie das Mädchen! Nehmen Sie das Mädchen! در سال 1983 مریل استریپ در فیلم سیلک‌وود نقش کارن سیلک‌وود رو بازی میکنه، کارگری در یک کارخانه تولید سوخت هسته‌ای در اوکلاهاما.
که به تدریج متوجه خطرات پرتوهای رادیواکتیو و بی‌توجهی کارفرما به امنیت کارگران میشه. See, somebody sparked my urine sample container. Who? Boy. Well, how do I know who? Anybody could have done it. You leave it sitting there on that shelf by the punch in it in the plant. Anybody could have come by and dropped a little plutonium in there. Boy. کارن به یک افشاگر تبدیل میشه، اما تلاشش برای رسوندن اسناد به نیویورک تایمز به شکل مرموزی متوقف میشه. فیلم بر اساس یک داستان واقعی ساخته شده. کارن سیلک‌وود در سال 1974 در یک تصادف رانندگی مشکوک جان باخت، درست در زمانی که در حال انتقال اسناد مربوط به تخلفات کارخونه بود. مریل برای بازی در این نقش تحقیقات بسیار زیادی انجام داد. اون با خانواده و همکاران کارن مصاحبه کرد و به بعضی از کارخونه‌های واقعی اورانیوم سر زد تا بتونه با محیط و فرهنگ اونجا بیشتر آشنا بشه. استریپ برای بازی در فیلم سیلک‌وود برای بار 5 نامزد جایزه اسکار شد، اما شرلی مکلین بود که برای بازی در فیلم شرایط مهرورزی تونست این جایزه رو ببره. در سال 1985 این هنرپیشه در فیلم خارج از آفریقا بازی کرد که توسط سیدنی پولاک کارگردانی شده بود و مریل با رابرت ردفورد همبازی شد. در این فیلم مریل نقش کارن بلیکسن، نویسنده دانمارکی و صاحب یک مزرعه قهوه در کنیا رو بازی میکنه. زنی مستقل، رنج کشیده و عاشق که در میونه قرن 20 با تضادهای فرهنگی و عشقی پیچیده روبرو میشه. فیلم خارج از آفریقا در شرایط بسیار سختی ساخته شد. این فیلم در کنیا فیلم برداری شده بود. شرایط آب و هواییش بسیار بد بود و جالب بدونید که خانم میل استریپ انقدر برای بازی در این فیلم سختی کشیده بود که وقتی به خونش برمیگرده حمام کردن یکی از لوکس ترین اتفاقات دنیا براش بوده. So there is a chivalry here of a sort. Please, You are a powerful man and I've no one else to turn to. let's discuss this in a proper way. You mustn't be embarrassed. I've lost everything. It cost me very little to beg you. Wait. Give her a moment, please. در یکی از صحنه‌ها بازیگرها در نزدیکی شیرهای واقعی حضور داشتند و مریل از حضور این حیوانات ترسیده بود، اما این تلاش‌ها نتیجهش موفقیت آمیز بود و این فیلم با بودجه 31 میلیون دلاریش تونست 227 میلیون دلار فروش کنه و نامزد 11 جایزه اسکار بشه و مریل برای بار ششم نامزد جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول زن شد. اما این جایزه به جرالدین پیج برای فیلم سفر به بانتیفول رسید. مریل از همکاری با ردفورد بسیار لذت برده بود. اون در مصاحبه‌ای گفته بازی کنار ردفورد مثل گفتگو با یه صدای آرام ولی قوی بود. اون رابطه‌شون رو محترمانه، حرفه‌ای و بدون تنش‌های کلیشه‌ای بین ستاره‌ها توصیف کرده. در سال 1986 اون در فیلم کمدی دلسوختگی با جک نیکلسن همبازی شد و در پروژه بعدی اونها دوباره در فیلم آیرن وود در کنار هم به ایفای نقش پرداختند. در سال 1995 مریل استریپ در فیلم پل‌های مدیسون کانتی نقش فرانچسکا رو بازی میکنه. فیلمی که توسط کلینت ایستوود ساخته شده بود و خود این بازیگر هم در اون فیلم بازی میکرد. مریل استریپ در این فیلم نقش زنی متأهل و خانه‌دار رو بازی میکنه که در غیاب همسرش با یک عکاس به نام رابرت وارد رابطه چند روزه میشه. What's wrong? You look stunning. Don't mind me saying so. بازی مریل در این فیلم مورد تحسین قرار گرفت و به گفته خودش یکی از احساسی ترین نقش‌هاش رو بازی کرده بود. این بازیگر برای بار 10 نامزد جایزه اسکار شد، اما این جایزه در نهایت به سوزان ساراندون برای بازی در فیلم راه رفتن مرد مرده رسید. در سال 2002 این هنرپیشه در فیلم اقتباس به کارگردانی اسپایک جونز بازی میکنه. در این اثر اون نقش سوزان اورلین رو بازی میکنه، روزنامه‌نگار و نویسنده‌ای که درگیر یک ماجرای پیچیده با یک مرد میشه. مریل استریپ در این فیلم متفاوت از نقش‌های کلاسیکش ظاهر شد و جنبه‌های دیگه‌ای از شخصیتش رو به نمایش گذاشت. این هنرپیشه برای بازی در فیلم اقتباس برای بار 13 نامزد جایزه اسکار شد، اما این جایزه به خانم کاترین زتا جونز برای بازی در فیلم شیکاگو رسید. در سال 2006 استریپ در فیلم شیطان پرادا میپوشد نقش میراندا پریسلی، سردبیر بیرحم و با نفوذ یک مجله مد رو بازی کرد. میراندا از روی شخصیت واقعی سردبیر مجله ووگ یعنی آنا وینتر ساخته شده بود، اما مریل سعی کرد این شخصیت رو انسانی تر بسازه. این هنرپیشه در پشت صحنه خیلی جدی و کم حرف بود
تا حس ابهت شخصیت میراندا رو حفظ بکنه. این فیلم در گیشه نزدیک به 325 میلیون دلار فروش کرد و مریل استریپ برای بار 14 نامزد جایزه اسکار شد که این جایزه به خانم هلن میرن برای بازی در فیلم ملکه رسید. You have no style or sense of fashion. Well, I think that depends on what you're... No. That wasn't a question. در سال 2008 این هنرپیشه در فیلم شک نقش یک راهبه سختگیر و با ایمان رو بازی میکنه که به یک کشیش جوون مشکوک میشه. بازی مریل در این فیلم مورد تحسین قرار گرفت و هر 4 بازیگر اصلی این فیلم نامزد جایزه اسکار شدند. مریل استریپ هم برای بار 15 نامزد جایزه اسکار شد که این جایزه به کیت وینسلت برای بازی در فیلم کتابخوان رسید. I have doubts. I have such doubts. در سال 2009 مریل در فیلم جولی و جولیا نقش جولیا چایلد سرآشپز مشهور و نمادین امریکایی رو بازی میکنه. داستان فیلم به صورت موازی بین زندگی جولیا چایلد در فرانسه و زنی به نام جولی پاول با بازی ایمی آدامز در نیویورک روایت میشه که تصمیم میگیره تمام دستورهای کتاب جولیا رو طی 1 سال بپزه. مریل با تقلید دقیق لحن، صدا، زبان بدن و حتی حس شوخ طبعی جولیا چایلد یکی از متفاوت‌ترین و دوست داشتنی ترین نقش آفرینی‌هاش رو ارائه میده. این بازیگر برای اینکه بتونه نقش خودش رو بهتر ایفا بکنه ساعتها برنامه‌های آشپزی خانم جولیا چایلد رو تماشا کرد و حتی روش‌های آشپزی ایشون رو هم امتحان کرد. خانم مریل استریپ برای بازی در این فیلم برای بار 16 نامزد جایزه اسکار شد، اما در نهایت این جایزه به ساندرا بولاک برای بازی در فیلم نقطه کور رسید. Veal mushrooms is just... Oh, I've never flunked a test in my entire life. در سال 2011 این بازیگر در یک پروژه پیچیده، جدی و برجسته بازی کرد. اون باید نقش زنی رو بازی میکرد که هم منفور بود و هم محبوب و به بانوی آهنین شهرت داشت. در فیلم بانوی آهنین مریل استریپ نقش مارگارت تاچر نخست وزیر سابق بریتانیا رو بازی میکنه. فیلم نه تنها به دوران سیاسی تاچر میپردازه بلکه بخش‌های از زندگی شخصی و سالهای پیری اون رو هم به تصویر میکشه. What do you care where you throw your rubbish? Your council estate is a mess. Your town graffiti. What do you care? It's not your problem. Somebody else's problem. It's the government's problem. مریل با اجرای خیره کنندش حالات صورت، لحن جدی و شکنندگی روحی اون رو در دوران سالمندی بسیار دقیق بازی کرد. این هنرپیشه برای آماده سازی نقش ماه‌ها لهجه بریتانیایی تمرین کرد و آرشیو صوتی و تصویری تاچر رو تماشا کرد. خودش گفته که سخت‌ترین بخش این نقش درک انگیزه‌ها و شخصیت تاچر بوده. مریل استریپ برای به تصویر کشیدن دوران پیری مارگارت تاچر ساعتها گریم میشد. جالب بدونید خانم مارگارت تاچر در زمانی که این فیلم اکران شد دچار زوال عقل شده بود و خانواده‌اش تصمیم گرفتن برای اینکه ایشون اذیت نشه این فیلم رو تماشا نکنه. خانواده تاچر با ساخت فیلم مخالفتی نداشتن، اما بعضی از نزدیکان این سیاستمدار از نمایش وضعیت روانی اون در سالهای پایانی عمر ناراضی بودند و اون رو بیرحمانه میدونستن. مریل استریپ برای بازی در فیلم بانوی آهنین تونست برنده جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول زن رو به دست بیاره و این 3مین جایزه اسکارش بود. And the Oscar goes to Meryl Streep, the Iron Lady. در سال 2014 مریل استریپ در درام خانوادگی آگست اوسیج کانتی به نقش آفرینی پرداخت. در این درام پرتنش مریل نقش ویولت مادری سرکش، تلخ زبان و مبتلا به سرطان رو داره که با اعتیاد به داروهای مسکن دست و پنجه نرم میکنه. ویولت محور بحرانها و دعواهای خانوادگی بیپایانیه که با بازگشت دخترانش به خونه این دعواها شدت میگیرن. بدون شک مریل استریپ در فیلم اوسیج کانتی درخشان ظاهر میشه و اینقدر احساسی، پرتنش و عصبی بازی میکنه که به گفته عوامل سازنده فیلم جو اون صحنه ها بسیار سنگین بوده.
خود مریل گفته که این نقش از نظر عاطفی یکی از خسته کننده ترین نقش هاش بوده، چون باید لایه های مختلفی از خشم، رنج، ضعف و قدرت رو در یک زمان اجرا می کرد. این نقش اینقدر سنگین و چند لایه بود که در ابتدا مریل قصد نداشت در این فیلم بازی کنه. حتی جولیا رابرتس همبازیش در این فیلم و تهیه کننده ها بارها با اون تماس گرفتن تا بتونن مریل رو برای بازی در این فیلم راضی کنن. این هنرپیشه برای بازی در این نقش برای بار 18 نامزد جایزه اسکار شد، اما این جایزه به کیت بلانشت برای بازی در فیلم جاسمین غمگین رسید. We know you had a rotten childhood, Mom. Who didn't? You do not know. None of you know. None of you know, except this woman right here. And that man we buried today. Sweet girl. Sweet Barbara. در سال 2021 مریل در فیلم بالا رو نگاه نکن به کارگردانی آدام مکی نقش رئیس جمهور رو بازی میکنه. زنی خودخواه، پوپولیست و سطحی نگر که برخورد یک ستاره دنباله‌دار با زمین رو جدی نمیگیره. مریل در این فیلم با دیکاپریو و جنیفر لارنس هم بازی بود و برای این نقش از مدل شخصیت‌های سیاسی معاصر الهام گرفت. جالبه بدونید مریل در صحنه پایانی برهنه دیده میشه، اما اون صحنه با استفاده از بدل دیجیتالی استفاده شده. با اینکه این فیلم نامزد جایزه اسکار شد، اما خانم مریل استریپ بعد از مدت‌ها نامزد جایزه اسکار نشد. اما خب فیلم بالا را نگاه نکن یکی از پربیننده ترین فیلم ها در پلتفرم نتفلیکس شد. مریل استریپ فقط یک بازیگر جلوی دوربین نیست، اون از صدای خودش هم استفاده میکنه. صدای گرم و منعطف اون در مستندها و انیمیشن‌ها بارها مورد تحسین قرار گرفت. اون در انیمیشن آقای فاکس شگفت‌انگیز نقش همسر آقای فاکس رو اجرا کرد. این هنرپیشه همچنین در مستند 5 Came Back و کتاب صوتی تام لیک و بیکتری از صدای خودش استفاده کرد. این هنرپیشه آمریکایی در زندگی واقعی هم نقشی قهرمانانه ایفا میکنه. مریل استریپ سال هاست که به عنوان یکی از چهره‌های مؤثر در حمایت از حقوق زنان شناخته میشه. مریل در سالهای اخیر مدافع سرسخت حقوق زنان افغانستان بوده و در رویدادهای سازمان ملل متحد که به این موضوع اختصاص داده میشه شرکت میکنه. مریل استریپ و دانگامر بعد از 4 دهه زندگی مشترک در سکوت و بدون جنجال رسانه‌ای از هم جدا شدند. در سال 2023 نماینده مریل تایید کرد که این دو از سال 2017 به صورت جدا از هم زندگی می‌کردند. مریل هیچ وقت درباره این جدایی صحبت نکرد، شاید چون ترجیح میداد زندگی شخصیش رو از شهرتش جدا نگه داره. استریپ عاشق یاد گرفتن لهجه‌های مختلفه. اون در مصاحبه میگه لهجه‌ها براش مثل موسیقی میمونن و خیلی سریع میتونه تقلیدشون کنه. مریل در اوقات فراغتش کتاب میخونه، آشپزی میکنه، به باغش رسیدگی میکنه و در جایی گفته بوده که بافتنی برای من مثل مدیتیشن میمونه. مریل استریپ برخلاف خیلی از سلبریتی ها زندگی کاملا شخصی و به دور از حاشیه‌ای داره. خودش میگه عجیبه که مردم شما رو افسانه بدونن وقتی خودتون چنین حسی ندارید. مریل اعتقاد داره وقتی معروف میشی یه جور فاصله بین تو و بقیه ایجاد میشه. من همیشه سعی کردم این فاصله ها رو از بین ببرم چون میدونم باید واقعی رفتار کنم. مریل استریپ تا امروز 21 بار نامزد جایزه اسکار و بیش از 30 بار نامزد جایزه گلدن گلوب شده که تا حالا بازیگری نتونسته به این افتخار دست پیدا بکنه و این رکورد در کتاب گینس ثبت شده. مریل استریپ به عنوان یکی از بهترین بازیگران تاریخ سینما شناخته میشه، کسی که برای هر نقش کاملا خودش رو تغییر میده. اون زمان زیادی رو صرف تحقیق درباره نقشش میکنه، از یاد گرفتن لهجه تا شناخت کامل شخصیت. سبک بازیگری مریل ترکیبی از احساس، هوش و دقته. برخلاف خیلی از هنرپیشه ها که بیش از حد در نقش غرق میشن، اما مریل همیشه با کنترل و آگاهی جلو میره.
انگار با نگاه و تون صداش میتونه تمام احساسات یه شخصیت رو بدون اغراق منتقل کنه. اون بازیگریه که حتی بدون گفتن یک کلمه میتونه داستان تعریف کنه. نگاهش، سکوتش یا یه حرکت ساده همه حرف دارن. این قدرتیه که باعث شده سبک بازی مریل استریپ منحصر به فرد و ماندگار بشه. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. نظر شما در مورد این هنرپیشه چیه؟ لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. عشق بهتون. خدا نگهدار.